سلام به همه بینندگان عزیز، به کانال ما خوش اومدید. خب ویدیو امروز ما درباره نحوه چسباندن ولف کنده شده توی به موتورسیکلت هست که میخوایم با ساده ترین روش به شما آموزش بدیم. خب همون ابتدای کار این نکته رو بگیم که این یک روش برای مواقع اضطراری و ضروری هست و در صورت جدا شدن ولف تیوب بهتره که تیوب نو تهیه بشه، ولی در کل این روش برای همه تیوب های دوچرخه موتور و ماشین جواب میده. خب همونطور که مشاهده میکنید ولف برنجی این تیوب جدا شده و ما میخوایم با یک روشی که نه نیازی به چسب و دستگاه آپارات داره این ولف رو به این تیوب بچسبانیم بدون اینکه هیچ نشتی داشته باشه. خب برای ادامه کارمون به یک تیوب دیگه احتیاج داریم که خراب و بلا استفاده باشه. البته نباید قسمت ولفش جدا شده باشه. همونطور که مشاهده میکنید قسمت ولف تیوب از لاستیک ضخیم‌تری تشکیل شده که به صورت دایره‌ای شکل هست که ما این قسمت رو علامت زدیم و باعثی این قسمت دایره‌ای شکل ضخیم‌تر رو به طور کامل برش بدیم و جدا کنیم. تو این قسمت ولفی که به طور کامل جدا کردیم رو داخل دهانه تیوب جا بزنیم. برای اینکه این کار راحت‌تر انجام بشه بایستی دهانه تیوب رو با آچار خاربازکن از هم کمی باز کنیم و بعد قسمت لاستیک ولف رو داخل دهانه تیوب فشار بدیم. با جا خوردن یک سمت ولف تیوب سمت دیگه اونم به راحتی خودش جا می‌خوره. البته به جای آچار خاربازکن از قیچی معمولی هم میشه استفاده کرد. بعد جا زدن ولف داخل تیوب یک واشر بزرگتر رو داخل ولف جا میزنیم و بعد مهره اون رو محکم میبندیم و صفر میکنیم. این قسمت از یک نمای دیگه بهتون نشون میدیم که با جا زدن ولف داخل تیوب و صفر شدن مهره ولف چطوری این روش ولف رو به تیوب محکم و آببندی میکنه. همونطور که مشاهده میکنید ولف تیوب مثل یک واشر به قسمت داخلی تیوب که این قسمت هم ضخیم هست میچسبه و با صفر شدن مهره ولف این دو تا قطعه خوب به هم محکم و آببندی میشن و جلوی نشت و باد رو میگیره. خب میبینید که با صفر شدن مهره ولف قسمت دایره شکل اون به سمت بالا کشیده میشه و به قسمت ضخیم‌تر تیوب میچسبه و چون هر دو از جنسشون از تیوب هستن خوب آببندی میشن و دیگه نیازی به چسب و آپارات ندارن. خب تیوب ما آماده شده، حالا اونو خوب پرباد میکنیم و قسمت ولف تیوب رو با آب آزمایش میکنیم
و همونطور که مشاهده میکنید هیچ نشتی نداره و در آخر بگیم که این یک روش برای مواقع ضروری و اضطراری هست. خب دوستان عزیز به پایان ویدیو رسیدیم. اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید و کانالمون رو سابسکرایب و تا یک ویدیو دیگه همگیتون رو به خدای بزرگ بسپاریم. خدا نگهدارتون.